نمیدونی این شوید خلی شمالی چه عطر و طعم محشری داره. فقط میتونم بگم یه خورش همه چی تمومه. با اکوکوک همراه باشید. داخل قابلمه روغن بریزید. یه پیاز رنده شده، کمی تفت بدید تا سبک بشه. نمک، فلفل سیاه و قرمز، ادویه کاری و زردچوبه. چهار حبه سیر رنده شده. با هم تفت بدید. 2 تکه مرغ. پشت و رو کنید تا کمی سرخ بشه. دو قاشق غذاخوری رب رو یه گوشه تابه بریزید و رنگش که در اومد با مرغ ها مخلوط کنید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدین. 8 قاشق غذاخوری شوید تازه یا 4 قاشق غذاخوری شوید خشک بریزید و 2 دقیقه هم بزنید. بیست عدد آلو خشک یا گوجه سبز. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. در آخر 2 پیمانه آب بریزید. درش رو ببندید و 2 ساعت بذارید جا بیفته. 1 عدد تخم مرغ رو خوب هم بزنید و به قابلمه اضافه کنید. درش رو ببندید تا تخم مرغ خودش رو بگیره. بعد با بقیه مواد مخلوط کنید. با برنج سرو کنید که عالیه. نوش جان. راستی شمالیای عزیز معنی شوید خلی رو بگید تا بقیه هم بدونن. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.